چنان که میدانیم یه به اصطلاح نمیدونم چی بگیم سلوپه چی در این شعر هست که ارتباط داره با فهمیدن مطلب است و اون نقل از خواص الحیوان است که در اونجا میگوید که گوگند زاغ 300 سال بزید و گاه سال عمرش از این نیز زر گذرد، عقاب را سال عمر 30 بیش نباشد. گشت غمناک دل و جان عقاب چو از او دور شد ایام شباب، دید کش دور به انجام رسید، آفتابش به لب بام رسید. باید از هستی دل برگیرد، ره سوی کشور دیگر گیرد. خواست تا چاره ناچار کند، داروی جوید و در کار کند. صبحگاهی ز پی چاره کار، گشت بر باد سبک سیر سوار. گله کاهنگ چرا داشت به دشت، ناگه از وحشت پر ولوله گشت. وان شبان بیم زده دلنگران، شد پی بره نوزاد دوان. کبک در دامن خاری آویخت، مار پیچید و به سوراخ برید. آهو استاد و نگه کرد و رمید، دشت را خط غباری بکشید. لیک صیاد سر دیگر داشت، صید را فارغ و آزاد گذاشت. چاره مرگ نکاریست حقیر، زنده را دل نشود از جان سیر. صید هر روزه به چنگ آمد زود، مگر اون روز که صیاد نبود. آشیان داشت در آن دامن دشت، زاغکی زشت و بدندام و پلشت. سنگ ها از کف طفلان خورده، جان ز صد گونه بلا در برده. سالها زیسته افزون ز شمار، شکم آن گنده ز گند و مردار. و از سر شاخ ورا دید عقاب، ز آسمان سوی زمین شد به شتاب. گفت که دیده ز ما بس بیداد، با تو امروز مرا کار افتاد. مشکلی دارم، اگر بودشاهی بکنم هرچه تو می فرمایی. گفت ما بنده درگاه تو ایم، تا که هستیم هواخواه تو ایم. بنده آماده، بگو فرمان چیست؟ جان به راه تو سپارم جان چیست؟ دل چو در خدمت تو شاد کنم، ننگم آگر که ز جان یاد کنم. این همه گفت، ولی با دل خیش گفتگویی دگر آورد به پیش. کین ستمکار قوی پنجه کنون، از نیاز از چنین زار و زبون. لیک ناگه چو غضبناک شود، زو حساب من و جان پاک شود. دوستی را چو نباشد بنیاد، حد را باید از دست نداد. در دل خیش چو این رای گزید، هر زد و دور ترک جای بودی. زار و افسرده چنین گفت عقاب، که مرا عمر حبابیست براب. راست است این که مرا تیز پر است، لیک پرواز زمان تیز تر است. من گذشتم به شتاب از در و دشت، به شتاب ایام از من بگذشت. گرچه از عمر دل سیری نیست، مرگ می آید و تدبیری نیست. من و این شهپر و این شوکت و جا، عمرم از چیست بدین حد کوتاه؟ تو بدین قامت و بال ناساز، به چه فن یافته ای عمر دراز؟ پدرم از پدر خویش شنید، که یکی زاغ سیه روگ پلید، با 200 حیله به هنگام شکار، صدر از چنگش کرده است فرار. پدرم نیز به تو دست نیافت، تا به منزلگه جاوید شتاب. دیگ هنگام دم باز پسین، چون تو بر شاخ شدی جای بودین، از سر حسرت با من فرمود، که این همون زاغ پلید است که بود. عمر من نیز به یغما رفته است، یک گل از صد گل تو نشکفته است. چیست سرمایه این عمر دراز؟ راز اینجاست، تو بکشا این راز. زاغ گفت تو در این تدبیری، عهد کن تا سخنم بپذیری. عمرتان گر که پذیرد کم و کاست، دیگری را چه گنه کیند شماست؟
زاسمان هیچ نیایید فرود، آخر از این همه پرواز چه سود؟ پدر من که پس از 300 کان اندرز بود و دانش و پند، بارها گفت که بر چرخ اسیر بادها راز فراوان تأثیر. بادها که از زبر خاک وزند، تن و جان را نرسانند گزند. هرچه از خاک شوی بالاتر، باد را بیش گزند است و ضرر، تا بدانجا که بر اوج افلاک آیت مرگ شود پیک هلاک. ما از آن سال بسی یافته ایم که از بلندی رخ پرتافته ایم. زاغ را میل کند دل به نشیب، عمر بسیارش از آن گشته نصیب. دیگر این خاصیت مردار است، عمر مردار قرآن بسیار است. گند و مردار به این درمان است، چاره رنج دو جان آسان است. تیز و زینبیش ره چرخ مفهود، تعمه خیش بر افلاک مجود. ناودان جایگهی سخت نکوز، به هزان کنج حیات و لب جوز. من که بس نکته نیکو دارم، راه هر برزن و هر کودانم. خانه در پس باغی دارم، و اندران گوشه سراغی دارم. خانه گسترده الوانی هست، گردنی های فراوانی هست. آنچه زان زاغ چنین داد سراغ، گندزاری بودن در پس باغ. بوی بد رفته از آن تا ره دور، معدن پشه مقام زنبور. نفرتش گشته بلای دل و جان، سوزش و کوری دو دیده از آن. آن دو همراه رسیدند از راه، زاغ بر سفره خود کرد نگاه. گفت خانی که چنین الوان است، لایق حضرت این مهمان است. می کنم شکر که درویش نیم، خجل از ماهزر خیش نیم. گفت و بنشست و بخورد از آن گند، تا بیاموزد از او مهمان پند. عمر در اوج فلک برده به سر، دم زده در نفس باد سحر. ابر را دیده به زیر پر خیش، حیوان را همه فرمانبر خیش. بارها آمده شادان ز سفر، به رهش بسته فلک تا به ظفر. سینه کبک و تذرو و دیهو، تازه و گرم شده طعمه او. اینک افتاده بر این لاشه و گند، باید از زاغ بیاموزد پند. بوی گندش دل و جان تافته بود، حال بیماری دق یافته بود. دلش از نفرت و بیزاری ریش، گیج شد بست دمی دیده خیش. یادش آمد که بران اوج سپر، از پیروزی و زیبایی و مهر. فر و آزادی و فتح و ظفر است، نفس خرم باد سحر است. دیده بکشود و به هر سو نگریست، دید گردش اثری زینها نیست. آنچه بود از همه سو خاری بود، وحشت و نفرت و بیزاری بود. بال برهم زد و برجست از جا، گفت که یا ببخشای مرا. سالها باش و بدین عشق بناز، تو و مردار تو و عمر دراز. من نیم در پر این مهمانی، گند و مردار تو را ارزانی. گر بروج فلکم باید مرد، عمر در گند به سر نتوان برد. شهپر شاه هوا اوج گرفت، زاغ را دیده بر او مانده شگفت. سوی بالا شد و بالاتر شد، راست با مهر فلک همسر شد. لحظه چند بر این لوح کبود، نقطه‌ای بود و سپس هیچ نبود.